سلامتی دستات این شکلی یه ذره فرش ببینید. هرچند گفتن که خود شما حالا یک سال بالا رو یه نگاه بندازین پسندتون شد بشینین 4 طبقه باقی گل خانم مامان بالا مامان یه ذره فرش برین و تا موقعی که آب پیدا کنن میگن وانه شود برادر جفتمونه میکنم این من یک سال
این نفسم داری یا برو چه تو هست نمیشه وقتی مصرف کن بیا اسکاپ برات بزنم بعد داپلر رو کشیدی دستا رو باید نگرد استقامتی دستات این شکلی تو دو هرچند گفتم که تو شما لوسکو من دستشویی میگیره دستشویی پیدا کنیم اصلا چیز خوبی نبود شوبر است
بین گوشه Thank you.